دخترم از من هیچی پنهون نیست. من اون دردی رو که توی قلبت حس میکنی میفهمم. یه چیزی به من بگو، تو ارسلانو چقدر دوست داری؟ این چه حرفیه مادر جون؟ برای یه مادر مهمتر از بچهش چه میتونه باشه؟ تو درست گفتی. واقعا برای یه مادر مهمتر از بچهش دیگه هیچی نیست. و مادر خیلی تصمیما رو به خاطر بچهش میگیره. بعضی وقتا مادر به خاطر حس مادریش هر بدبختی رو به جون میخره تا خوشبختی و شادی رو به زندگی بچهش بیاره.